یه بیته برداره این زمین میشه یکی کیلو برداری میریم از دست یه دابرنزی دا و ایسی یه برای جمع یه باید بناسیش یه برنزی و یه گوشتی باور یه برنجی به پردون ساده گوشتی اینم بقى بيومنا سانتوریه همین بس قصانجی خب گوشتش هم بیا مکر بیا سایرش کن یه انوازه بس نگاهی با جفت چطوری خب؟ مثلا سی میمون دونایی بود نه و یک کشی دوتر داری؟ چه ده؟ یه مال بیارم حالا این روی بسیار سزا باش حالا جا آبی خورده رفتم خب الان گوی کتری؟ لیست نمیدونم سیارم مکی مردمش کنی
تیر هم که بردار تیر آرویز بین خودو بردار یک دانسی تیر یا شاید بشینید تو برام بده نه دیگه دستشو داری بود؟ دست نمی نه تو گره همین نمیخوام بزرگه با هم دوتا نه باها چشتواره؟ پونزده تایی بود که یا بود؟ اینو بازم حق میگی درست اینجا پوشم ماما این نجا کجا پوشم درست سرش داخل زمان بیا یه زاق نجا قرار نکنی چاقو هم برام اداره استی دارم نه نه فقط سرویس آشغال اینجا بله با ریزن تابونه میرو صاحب نیست بله اونو رفتن میخواد زیاده تایی ایگار نبود داروغن باش نه نه داروغنی نه قیچی اینه بندی بود نومهی Asma and Ava tavuk var. Yine kapçaşı? Aslan yerin min kulazine. Tamam.
کیلو و 400 گرم. کیلو چند؟ اینه باید این طلبا ماش جلوی ماش چی؟ تمام خوبی سلامتی خوشی سری وسیلتونه اون هم
بعدا چیز رسیده چیزی کامپیوتر شده اتو. اینو می‌گی. یا ببینم چه؟ از الان دارم می‌رم. دارم گامون نمی‌رم. نه. چه ماشینه؟ ما ماشین؟ برو. بیارو کوئی خطه اما کمان ما فرنگی ازای جفتر بریم سیاوش ماشین زاغزاویه Aman aydayız abla aydayız. Geliyor baba bir dakika. Nergis meriz nasıl? Vay güzel. Tamam İstanbul. Koysa asabış. Asabı mı Sıçı. Dem dağı sıçı asabış. Sıç medzin bu guşu zakt dedi. Sırtı. Sırtı. Sana mi pami sana maş. Asabı ne بیشتر خوچه. رو تنت بیای تو بیاس. مدی زنگ زنگ گیبیو سنه ده بزنم. ایسای گی مثلا سی به نام تمیزم. به گوشی تمام دریوری نمیای گفت. تا و زور گوشی نمیشیستم. اعصابش خوبه اون تو دراست. کسی گو کووری 1000 تا کار نکرده دوریم. ما رمضان اومد رسید. اصلا مول واسه نارا ایگه مدرسه توریک. منطق نیه. روی داخل تو رو مناسب پیشریک مسیح داره لیش الان راسته پرده خواه. خسته میشه گو بری کار تا انجام بره. ایما با مزید صحبتی کنیم. مزید راضی کنی ایگه این مزید چی میبینم فیلم کنیم. پرده مزید دار. خب من باید پیل بیاره. ده پوزیدینش سنه دوای بسیم باید. سلام نانم دست ایسا مزید تاتو. ایسا اصلا امضاش میشد. مخو همون برای ایسا خوش. غیر تا قاره دامتی. او سعی دوباره یه دونه بزنی ببینیم. الان بهتره برسید. الان مشکلش او پیایه. چه خواب پیل بره سروسی. دیگه باز سنه ماشین بیاریم تیم. ما رمضان اخ شروع. کترت ما رمضان. تو رابطی دارم. معنی ابو عروسی کنی. فش کنی یا ابو؟ یا ابو ولی ایمان خواستین تا قبل ما رمضان عروسی انجام بود. فرق نداره. الان فشو یا ابو. اگر بخواد بیفته ما رمضان فقط شابته شون بریم به مردم و روز نمیتونیم مثلا غذا بریم. تو مردم روزه. خواهی ناره مشون میدیم. بعد از این 4 سال هی درش بریم. ما الان مشکل مو اینه مزیه. ترى بقى بعد المدرسة تبت أساسا لازم كنين فينا زوري والا من بال صحبت چرا ایگون که خطا نارال مکه ایله چی وی که با مزی ما با او باش صحبت چرا هیچی به دست مزیدی ایسا ناراحت بس مورو فقط الچی خوشا خوش اعصاب خوشا خوردی که نه قصه ایگی مزید ایگی تا این سنه در نزنی و نامم عروسی در کانیست ایشار شروعش کنید ایگی مویچ چیزا ایگی مزدم سیر رکشه شروعش کنم این مردم ده همه فهمه سا چی میخواه عروسی کنم همه آن رغبت اساس لیستی رو
من بو اندو بود چقدر زشت مردم خنده مزی بیا و چش بزنه ایگه آبرو میشته سکوری تری بیا جفتر هست من بو مزی ببته سوال بیا و عروسینه و بزنه دیگه چینی مزی بیا اوزو وقتی خش ایسای دونه بزنه چی خواب گیره مزینه الان کوتاه ایسا نیای خوش کوره نه میگم تو اعصابش خود لا اساسا خو من ما جنت تنت گم بیا میره با ایسا من خاصه کنه لاغت تو من درست کنی که مشی رو بری ما تنت دلال مزید به هیچ گفتی بلا قرار بسنه نبیاد خب ما بهش گفتم با او هم باید صحبت چه بی یه 5 دقیقه سیگو اندو 5 دقیقه دیگه سنن کوره نه سنه همون تخیش ها یا تخیش ها رفت هم مخواه ناپرسن خواه کار داشتن سنه در بزنی نه مزید از همه این مزید باید بید کوری در مزید کوره سنه دیگه ایسا چی بره اصلا مزید دیگه تا نزدینش و نامه هیچ کاری نکنم که خاطر کن در ایر زیرش و نامه در تمام در ماشینه بری را خواهد رو توشی کن در باید من کاری کنه چی پیا پیله برمون من باید چیزی نیست خب پیای کن مزید سند معتبری خواهد سنه خانه خیلی مزیه منه چرا قبول داشت به مزید خشه ولی مثلا و نام ایستای خب هیچ از شریشی را ولی و نام یه الان باید یه طوری مزید راضی کنیم سند تش بسونه مزید که بیای اصلا مزید هر خالی شه فقط اقصا حاضری کنیم تا ایسا بگنشته او پیا نه بابا ایسا پیدا بسونه بیاره بیا ارسونه شروع بخوای طوری کنه با قرآن تا چند رو دهن شروع نیم الان آنشا آور بوده کوری کنی روسینه بود سه روزه مشکلی نواره تو اخه خواست یه راست کنی وسیله لیبیاریم بتینیم الان با درد داشته بود این پرده و چی داشته بود یه سی و شیکو نه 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 سرش بچه نمیش خود نگرخه من نام ایسا این که سکنی ولی آرخه بگو داره خواهی چی طرف چشم بایی بیرون منه بخکا هست بیای بخکار ها با بیای کوریا ایمه بران دوباره باید صحبت کنم برامش موزای دفتی ها دقیقه بیا تا لام چشی رو محیات داخل تو ایلام ده خواهی تاری چی بداید امری معلیله دوباره یانه ایشان احساس اضافه نمیاد زن کنیم دوباره باید صحبت کنم زهرا من باید تومات هم بیارم بودیم بیارم بدیم کوهر تومات که اساسا مبنام تومات دارم میرم بگم نباید نیست ساخته نمیتونی میره؟ باب اصلا تومات ابسا بیارم سخت شکل چه؟ والا میگو سخش پیپافی بشه گونسه بزنی همین نردیلش ولی خیلی سختش بلند بلند بهتر نمون سه تا پشت دارم من با میشو ایرو تا ایری بیشتر نیه کمات میخوام من دیگه اساسا نخوام نمونه اساسا شیشه میبینم سه شیشه دارم امید باشو سه استیل مشقاده استیل نه ما تابیایی رو مثلا اینجا نیدی باره باید زهمی رو بلی بلند کویگان کمان تا اینجا در بلنی پشتش سعی زخم میسازه چندی زاخ هزی تا ایرو بیشتری های یه پرده هم باید بچه شمزون میرو قضا دیگوز نه برم
بیام و بیک بگه اینا ترکیلی درستی بود فرقش شدم داخل ایزای مزید دارم ایده اساس باش صحبت کردم گفت یو این سند دادم هم رامون پیا ایمان سند سنگی چیزی قانونی اساس خطر تو فعلا به اساس خودمون جمع کنیم بیرن جوری مزید راضی با امال بوم صبح ساعت تا 15 تا میمونی آسمونی بخد آفرین همینطور بیا همه بوی دست باید با دست وانه زن بعد هم مشکل هم مزیده ای مزید یا چیزی برمون سند بیابرم برانته که آفی بسونم کار نام وقتی نیا کپی دارم توی ما مزید صحبتی کنیم و دوباره باید صحبتی کنیم یکی نیوریم بالاخره چه گوشش بیده الان ما اساسا ما اون ندروه متفقونه نه ایری درست نکرد هزار تا کار داد مزید ما راضی کنیم مثلا نگاه کارا رو انجام بدید نگاه کارا رو انجام بدید ولی خب مزید هم با راضی مزید درچون راضی تو موضوعی بود ما مزید نه همه زور هرچی بود راضی شد که درخش و شینه راضی شد اصولیتی ده میشه شامل نشست صحبت کردی گو میگی لابلا با دعوت شو کنه گلا ایسا مثلا سجا منشست بید گفت ایتونه حرف زنانتش ولی حتما دعوت شو کنه ایسا نباید چی بکن خصوصی با درش کنه الان انتظار تا اتفاق شو بینیم ایساوی چی تایی؟ آه دیر باید دعوت شو دور نیست او صبح یه چی حرف زد روز خانم او بهتره نه حرف آلا شد حتما نه شد تم بوی اصلا دیگه من روزی روزا دعوت شو نکردیم خیلی حرف زدن مثلا پیش قامل دوی من نیبویه که حالا ایشینی دوباره باید با او همین مال جفت طرف خواست صحبتی کنن یه طوری صداری کنن بالاخره یا دعوت شد کنه یا دعوت شد های گون شابیا اجازه بحث کنه من نگاه اونو راستی کن درستی کن خب من همیشه میگم آقا طور نیست من نگم دعوت شو میکنم من حتی میخواد سر کنم تو میخواد هم یه روز تا هم روزا بگوی باقیش خوب ولی باید بشینن صحبت کنه جفتره صحبت کنه آها یک تصمیم نهایی با همون جفتر خوشم پیش نفتو ازیم بکی تا اول آلا بگو باش میوشو گفتم دیگه حرف آخر حرف باید حرف دعوت شد کنی خود دعوت شد کنی اگر آقا تو بودش هرچی جفتره تو بشینن پیشون دورت صحبت کنم نگم حالا هم چی کنیم کسی داره بیتونه آخرش کنیم ترس کنیم یه خمی گم لامپ چشی خواهی پریزان بخواه پرده خواه سقفش من اسپری زنی ناری سرد و داخلش سردهونه بیامونه جرمی درو داخل هوا جرم مثلا که داخل مسافرن که بین داخل خیلی دیگه اون جرم وقت جرم مثل تو ایپله این سرما سردی بود اون گرما هم داغی بود اوسا هستی جمعابی سرش تایی کاجر که اوسولی چینی مامی طوری بی سالون ما اوسا سرش کاجر چیه داخلش خانه چیو سی جمع ایا سی جمعش الان این ریور داشت خیلی کنی اینا بکن اتای سیما سفیدش بزنی سرش سیاه زن فهم یه طوری انگاه دلگیره تیره یه رنگش نه خوبی او؟ نه ما شاد بود چه شاد باشه رنگش تیره الان نموقعی سفیدش کنیم جمعی ندرست تو خیلی که دقیقه همون ساختی ندرست میخواد دینه زیادیتی چون یه رنگ شاد کنه الان ما کار رنگ هم داخلش یخنی سرش کنیم آخه چند نظر خوبه الان باید تا سرفرشی کنیم خودی فرزن با بسون خود فهمتون که داره اکسی کنی ده شاد من ها دام خواهد تا فریز خواهد دام فکرم چندی کار داری سو تیرشینی گوی مجید نموفره کار اصلی ما مزیده مزید انگاه ما باید صحبتی کنیم اومه آنشا مجید راضی بود سو تی کار نکردی چی بود؟ دوباره روسی آفت خدا برای مثل قلب بسون بیاسی داره خب سوتو برام تک مزید ماشین نبود مزید خب ماشین هم برده خلوته برو
نه زمین قصه بخدا درست کنه. اصلا این چند کاری که نمیشه اصلا با هیچ کاری نمیشه. سای چی بسخ آدم می‌باشم خاطر اینجوری. مفهوم شو ببرین اساسا زن کنی اینجا خود نشست نیرو خیلی صحبت کنی فقط ها این صحبت کنی خب ببرین اساسا زن کنی ببین حیات زن کنی والله ما داریم کنی اساسا چی من زیاد ولی من قصد میاد. نه بیا حیات از زوج کن. همون یک سال زیتون ما باشون بالا هم خیلی بالا این گوش کرده من سنجی نمونه همون ماشو فرزاد و بالا من بیتی افراد آدیا خوبه راضی نبود داغونی پیدوری بیامو پیرن زور دلش بعد مثلا خیلی زوری بود نه با مفید احساسای بود احساسای زنگ هولی میتره احساس بیشتر هذا كله هذا Ya bir yerde şu an soğuk. داشت چی؟ داشت چی؟ Hiç hoş نشون سچم اصلا فایده داره خمو دور دیدشه وای رو باشو برای برای بالا هم تنجه بالایی خمو دوش هندیر رای انزان اشتباه رای اصلا که آشپزه بیای رو؟ نه آشپزی آوده؟ فکر باید بنظر داره اون داشت اون داشت کنه ببین گم میگم این تونه اساسش بودش آشپز یا ایرو یا این خنخ دیره کوری خیلی گاز اینه سنه اصلا داشتش سیاه شرشو دیاره گاز شریف دام خب مثلا فضا کافیه ایران نیبو ایران خان غذا بچشی مردم رم بود تو رم ایبر برو با شخصی وقتونه خیلی یه شو اینو ماشاءالله با پاوشو برش شو باید این نمیشه تو پشتی ازم اگر بخوام باید هونه این با اونه آلاشو اولی اون زد و زیرش فقط اون شد ما دعوت کنیم چند دعوت داریم شو دومی باید میگم باب شاید مثلا یه ساعت باب میگونه آلاشو حالا ساعت دارم عقل تو یه رو تفاصیل همونی آلاشو توسی آشپز دیر خورمات زایی خیلی حوصو دیگه نه نمیری حالا واسه کن ما اصلا کاری نمی‌کنیم یه تا برای احساس لذت کنیم من می‌بینم اساس برمی‌رسه کنه هزار اما ساعت ما زن می‌کنیم بیگار کنار ازشون مزاحم یا کدام که ناصرگی کدام با همه جو بس بالا آشغاله یا همه زمان ما مسفیرم رونات خیلی بزابه اما چرا خیلی درخت مبارد میگوی اره بزن تا اونجی به درخت تا خیلی تا درخت تا درخت رو تا اونجی این رو میگوی پر رزا کنه باقیشه بود چی؟ نه اما بود شاخه که برگرده شارک سیتره واسه سیتی بار الان خیلی سکی بخور آمنه بیکار خیلی میره زنگ کنیم خیلی میره نه یا اصلا ما ساعت بیرو واسه خراب لباس بس بختیاری اینه چه مثلا قبل عروسی عروس ما لباس مثلا سنتی خمونه پوشن دور هم خود رقصن شاده جشن پیش‌بازی عروسی یعنی ها زمان خیلی بهشون گفتن مردم اصلا زمان قدیم تا یک ما فقط پیش‌بازی ها
Birisi de bir daha tutun dilufiyu şaldı. Hani yaşa o yarın. İçin. Mutluyaş asli bخاشو. Ha. İnşallah. Zaten şu değil mi kurayım? Ya, طب خالی واسه شو بکنم ما رو بونه یا. دست شام در نکنی چوبه میرو عزیز دیگران انشالله من عروسی شام زربان میکنیم مهمانه چای گوید تاجرده بسیار. انشالله تا عروسی نه انشالله تا عروسی تپن وزار راستین راستین نه پنجه باید گرد از آنی
پوشی مرد من دارد ما خواستیم دعوت شد کنیم گفت نمیتونه پوشین شو تا سوال شو همش دعوت کنیم یام با کار بنویسته بشو بگه چی؟ دول نسیه روسی سی لباسه دیدی سیرو حالا تا شو بگم با اون صحبت کنم من اصلا صبح دعوت شد کنیشه ما حتی لباسه نمیتونه کردیم فقط مال اصلا من استوری گفتم راست اینه که وقتی لباس رو پوشی با مردم هم حضور داشته بود اونو لباس رسمی بپوشن وقتی اویده یا سنتی خانونه حالا خدا زیاد میپوشن دوری خود دعوت شد ما یکنی سب سونین و باید کاغذ یه قلمی بری بریسیم لیست کنی باید لیستا بنویسیم خیلی دلتون چه بخوای انجام بدی لیست باید داشته نه برگرد نباید طبعا دفتری بیا باید خود کاری اینو برای بیمار دست نخون اگر سالی کلی پولیس بزرگ بده یا ایلی میدونی چشات که باید بزرگ خیلی بده دست چه سعی رسمیش دست بست بده که دست بست دست نگیدو مگلو بیا این انشاءالله لیست اینه بنیسیم نه بیرون محمد چی نبینیسیم نه این باروزی نخیر بنیسی این هونه نخیر بنیسی این خیلی وقت نخیر بنیسی یه رنگتا چهیجه شبسون فابرکسون خدا باب دنیسی شو تا مرد سنی خواد خودکار نیست جو باب خودی چی داخلی بیگو برسی بعد سوالا بذارین سالتان بید تا دوباره چی بخریم وقت کسی مردی الان سر تایم نیستیم؟ نه گل نه؟ چه سر تایم نبینیست؟ زن کنی شما صبح نبینیم تمام لیست بیست صحبتی صبح قصه خیلی نه برام نگیم خیلی نیست نه صبح من ایشالا بگوین تمام بیست راستی؟ اول با خیلی ممونه ده بسر چه هر کشی و قلم نوشته بریسیم نه وسیله مرمونه نه مرمونه گو باب بشینه تا من چی نخیلی در اونو نخواه جفتر با همون خیلی تره برای بگو مرمونه چی نخیلی در کشونه نه تا لیست خرید اینم بنویسیم لباسه به اینجا وقت بعد چه بریس لباس لوری یه دست لباس سایت آمینا مینا ایمان به ساسته یمسونه صادو سفیرستی کفش او به همون خوش سیام با بسونی خیلی چه بسونی تو؟ که چلواری خیلی یا مثلا لباس بختیاری خیلی این خصوصا مدرا بابم زانه ما بابس خود دون آدم صبح جلو یه زانه با هم ایشان خیلی کچلوار کنه وقت بختیاری هر شب باید هی بری بکوش خب تایی رو لیتی برده؟ میخوایی تو آزم بینیسی یا رانی خیلی؟ از ما دیگه چند یه صفحه بنویس همون صبح رو تکرار تو داری اینجا بعد با وقتی صحبت این که چه 30 سنه گتسه همون حرف همیشه ایکش هست آره چه بدم بنویس حالا بازم باید صحبتی کنی تو نجران امزی هستم نبود مدیر میگم اگر ایپیل نرمون سنده نرمون بیا خیچی نیرو خب من خدبش گفتم حالا بازم باید صحبتی کنی نه وسیله یکی بریسیم چی نیست اسما اینو با قلم باروزش بنویس و قلم میفته چون میمونه بیای چرزیان میمونه باروزی خم میوه اول میوه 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 باید چه بسونی؟ الان فصل فقط سیبه پرتقال سیب موز همون خوشو خوشم خوری سیب نه با باشه یا تاثیر جاسش پرتقال موز برنج قند برنج روغن روغن نمک
نه خب آشپز نمیتونه دوزه ها خب آب شده باید سونشون آلوچه ادویه نبینیست کامل ویزور پیاز پیاز هم باشه یعنی شما تو نویسته نوشتیم نه الان نصفه نه قد هست اینونه باید را بزید سوش خیلیه اینجا هونه خیلیه اونه بعد عروسیه نه پینا چه برنوش ما قرضی برنوش خودون یک یارم میشه رفیقمونه برای تش قرضی برنوش تا واسه چشم یه سیسته باید بسون اینجا ایتی آشپزی مور سبزی ترشی این خیلی چه بریم بدا بشین خیلی سالار درست که سبزی ترشی یه کار سالات درست ایسا هرچی بیکار سبزی پاک خب شاید روز دراز کنیم نه را که سبزی ترشی و سبزی سالات شیراز درست سبزی نبود تریشیم سبزی این سالات ایگو سالات شیراز سالات سالار بیرته یه نظر ماجر سالات این آیدیسش رو اکشو باید بشین برون بازی تا بریز من اینجا بریز برون دونم اینو ننوشتی؟ سبزی استطاعت اصلا باهایش انتخاب کنیم نون خواهی چیزه اساسا باید صرفه بار مصرف دست صرفه بار هر چوزه این زمین تنگار قاشق هم با بسته باید نوشابه خلال دستمال دستمال خوزی یخ سیگار نوشابه سیگار چبری نمه اصلا سیگار خانم برمان که اصلا یوری خب نمه چرا بشی؟ چبری خدا چبری هم چبری تینی که تشکیل چبری خطونوی تشکیل دست بخوصیده دینش هم بنویست تابسیل دینش تایی نیست دیگه آینه و شنگونه هم بسونید آینه و شنگونه و اینجا نه بایستی اصلا رو بسید این احترامه و خیلی احباب که اشکان یا منی باید باشم سوله ستاره فرشی بسشو ایرچ بیاش صرفه بار مصرف نوشته؟ آینه و شنگونه قرآن نخواه چی؟ اینه باید سلوک کباب فسته بیاره فسته فسته باید دویشه تو بگو بارزی بسیز بارزی؟ ده استطاعت نوش باید سایی نوشتی؟ دست گیره تلفه واسه داور که مسند که هر شکل شما سر ده یه نفیسی دامرام فهمی جغل زباره کارشو دامرام شدران با بگو بیا که بچه ها عرصا اشو بگو چون باش من شو میخوایی سرویس مزود این قابلمه و مای تابه